یک نفر از 4 نفر تو کانادا زیر خط فقر زندگی میکنن. 1 in 4 people living in poverty in this country. سلام، من مهرام ارجنگی هستم، مشاور ارشد املاک از شرکت ریمکس از تورنتو کانادا و همچنین مورگیج ایجنت از شرکت Ultimate Mortgage and Finance Solution بازم از تورنتو کانادا در خدمتتون هستن با یک مکس ماندی دیگه. آره، چشاتون رو بمالین، چشاتون رو قشنگ باز کنین. همونجوری که دیدین از هر 4 نفر تو کانادا 1 نفر زیر خط فقر زندگی میکنه. یعنی 25% مردم زیر خط فقرن. اما این آمار از کجا آمده؟ این آمار از خیریه فودبانک کانادا آمده. خیریه فودبانک کانادا یکی از بزرگترین خیریه هایی هستش که در کل کانادا کار میکنه و برای کسایی که محتاج هستن غذا تامین میکنه. یعنی دقیق ترین آمارها رو از کف خیابون دارن، نه از اون آمارایی که میشینن توی آفیس پای کامپیوتر درست میکنن. اینا دقیقاً آمار کف خیابونه که از هر 4 نفر 1 نفر داره از فودبانک غذا میگیره. Those numbers coming from Food Banks Canada, it found the poverty rate is actually higher than the 10% estimated by Stats Can using metrics out of Europe. The report says 25% of Canadians cannot afford 2 or more household essentials. فهمیدنش خیلی سخت نیست که وضعیت اقتصادی امروز کانادا چجوریه. همین که تو خیابون راه بری تعداد بی خانمان‌ها سر چهارراه کسایی رو می‌بینی که تابلو دستشون گرفتن و پول میخوان. تعداد چادرهایی که توی شهر برقرار شده و مردم هوملس توش زندگی میکنن کاملا نشون دهنده وضعیت امروز کانادا هستش. همه آمارها هم نشون میده که وضعیت اقتصادی کانادا این روز خیلی خوب نیست. حالا هر مشکلی هست، چه ما تقصیر دولت مستقر، دولت لیبرالی که 10 سال هستش مستقره بندازیم، چه تقصیر دولت کانزرواتیوی که 10 سال قبلش بوده بندازیم، چه تقصیر ترامپ بندازیم، چه تقصیر ایران بندازیم، چه تقصیر چین، چه تقصیر کووید، واقعیت امروز ما اینه که هر شب 1 نفر از 4 نفر ما توی این شهر سرشون رو گرسنه میذارن میخوابن. اینا از تمام رده‌های سنی هستن، از نوزاد و خردسال گرفته تا پیر و سالمند، از ساکنین بومی اولیه کانادا گرفته تا مهاجرین اروپایی که بعداً اومدن، مهاجرین آسیایی و شرقی و غربی و آفریقایی و ایرانی و خارجی و اوکراینی و ورک پرمیت و هر چی بگی توشون هستن. این تمام طیف مردمی رو تشکیل میده که امروز میرن روی فودبانک و ازشون غذا میگیرن. وظیفه ما به عنوان شهروندانی که در دوران خوب کانادا آمدیم و تونستیم امروز سرمون رو بالای آب نگه داریم اینه که به این هم نوعانمون کمک کنیم که اونها هم غرق نشن و سرشون رو بالای آب نگه دارن. آفیس ما به صورت هفتگی برای فودبانک ریچموند هیل غذا دلیور میکنه. یعنی تمام کسایی که تو این آفیس کار میکنن وقتی تو خونشون غذاهای فاسد نشدنی دارن، مثل کنسرو، مثل حبوبات، مثل ماکارونی، مثل برنج، اینها رو میارن و هفته به هفته یکی از بچهای آفیس ما مأمور میشه که این رو میبره و به فودبانک ریچموند هیل دلیور میکنه. شما هم اگر تو خونتون غذاهایی دارین که استفاده نمی‌کنین، کنسروهای مختلف، غذاهای فاسد نشدنی، ماکارونی، برنج و روغن اگر باز نشده، این چیزا رو اگه استفاده نمی‌کنید، حتما به ما زنگ بزنید. یکی از بچهای ما میاد و اینا رو میبره از طرف شما به ریچموند هیل فودبانک هدیه میکنه و رسیدش هم براتون میفرستن. به هر صورت فودبانک ریچموند هیل به کمک و همیاری شما نیازمنده. لطفاً این پست رو شیر کنید، لایک کنید و برای دوستاتون بفرستید تا بیشتر دیده بشه که ما بیشتر بتونیم برای فودبانک ریچموند هیل یا پول جمع کنیم یا غذا جمع کنیم. اما موضوع دوم ما موضوع استاد عزیز، استاد بزرگوار، نخست وزیر محبوب جناب آقای جیتی هستند. کسایی که این روزا نگاهی به بازار مسکن و در حقیقت بازار سرمایه دارن میدونن که انقدر این بازار مسکن و سرمایه گیجه که آدم واقعا نمیدونه چی کار باید بکنه. یه هفته بازار اینوریه، نه شوینگی داری، نه اتفاقی میفته. یه هفته میفته اونوری میشه، 3 تا آفر میاد روی خونه، شلوغ میشه و خونه‌ها فروش میره، قیمت بالا میره. خلاصه کلا این بازار گیج شده. مثل هوای کانادا که قابل پیش بینی نیستش، بازار مسکن کانادا هم غیر قابل پیش بینی شده. جدیداً آقای نخست وزیر هم به این رویدادهای غیر قابل پیش بینی و به هم ریخته اضافه شده. البته فکر کنم کلا دلیل این همه به هم ریختگی خود ایشون باشه. ایشون هر جا میرسه با هر کی مصاحبه میکنه یه جوری جواب میده که اون مصاحبه‌گر خوشش بیاد.
اصلا فکر نمیکنه که بابا 3 هفته پیش با یکی دیگه که مصاحبه میکرده دقیقاً برعکس این حرفا رو زده گفته. مثلا توی این مصاحبه ایشون میگن که قرار نیست قیمت مسکن ارزون بشه و کسایی که حساب کرده بودن که در دوران بازنشستگی یه سرمایه براشون درست شده برای خونه‌شون اون رو از دست بدن. Housing needs to retain its value. It's a huge part of people's potential for retirement and future and nest egg. So yes, we need to keep housing stable and valuable. بعدش فقط 3 هفته بعدش میاد توی مصاحبه دیگه با یکی دیگه میگه اصلا خونه چرا اینقدر باید گرون باشه؟ ما قراره اینقدر خونه بسازیم که خونه ارزون بشه. I think you were the first senior politician that I'm aware of to actually say out loud when asked by a media person, hey, what do you want to happen to home prices? And you said, we don't want them to go up any longer. I'm working hard to have premiums. I think not going up at the same speculative, unsustainable rate that they have been. I mean, I might even push just in the short term, just like not go up anymore whatsoever, actually. I'm trying to solve for that by building massive levels of supply, and hopefully that will have a bit of an impact there. یعنی بعدم که خبرنگار ازش میپرسه که آقا تو اون مصاحبه گفتی که قیمت مسکن نمیاد پایین، الان به من میگی میاد پایین، بالاخره موضع تو مشخص کن، تکلیف چیه؟ میگه آقا نه اینوری که قیمت بره بالا، نه اونوری که قیمت بیاد پایین، اصلا میگم آقا قیمت رو ثابت نگه می‌داریم. She effectively said, Prime Minister, for my generation, it would be so helpful if housing prices fell. But clearly for homeowners right now, that's not what they're going to think is in their interest. And so she asked, like, how do you manage that tension? And if you'll permit me, I'll paraphrase. It was an important moment because I was impressed you didn't dodge the question. You instantly, as any good politician would do in a country where the majority of voters are homeowners, said, we need to have housing retain its value because that's how we protect the nest eggs of those who are older. But in the very same breath, you didn't even take a breath in between, you acknowledge that for those who are renting, those who are going to locked out of homeownership, that the resulting wealth inequalities, that's not always fair. خدایی که با دفتر نخست وزیری تماس بگیره بگه بابا از این موتوریات تو پارکا جنس نگیرین، خوب نیست. آخه مگه میشه یه نخست وزیر اینقدر حرفشو عوض کنه، هفته به هفته حرفشو عوض کنه، کل بازار مسکن و سرمایه یه مملکت G7 رو با حرفاش از این ور ببره این ور، بعد دوباره بیاد یه حرفی بزنه از اون ور مردم بیافتن این ور، همه کلافه شدن، گرفتار شدیم از دست این آقای نخست وزیر. تازه وقتی در مورد مشکل مسکن از ایشون میپرسن میگه مشکل مسکن مشکلش اینه که در دهه‌های گذشته ما مسکن نساختیم. Part of it's the underinvestment in housing construction over decades. یعنی میگه در دهه‌های گذشته خونه ساخته نشده، ایراد اینه و ما الان داریم مشکل رو حل میکنیم. انگار نه انگار خودش 10 سال نخست وزیره، ایشون سال 2014 تا الان که سال 2024 نخست وزیره، ایرادا رو میندازه سر دولت‌های قبلی که دهه‌های گذشته نساختن. آقا خود شما 10 سال توی این مملکت نخست وزیری، شما چرا نساختی؟ اول بگو شما چرا نساختی، بعداً بیا راه حل بده. این همه پولم که توی شهرداری‌ها خرج کردن، من الان واقعا موندم. شهرداری چیه؟ اصلا چیه؟ اونو به من نشون بده الان. من نمیدونم. واقعا کدوم شهرداری یه دونه خونه ساخته؟ شما اون شهرداری رو به من نشون بده که کی تا به حال در این مدتی که ایشون باجت سال 2024 رو معرفی کرده، هاوزینگ اکسلراتور پلان رو معرفی کرده، اکسلراتور فاند رو معرفی کرده، این همه مصاحبه و دنگ و فنگ و ساعت‌ها برنامه و پول خرج شده، شما یه دونه خونه به من نشون بده. تمام برنامه ریزی هایی که دارن میکنن، تمام این دادار دودورهایی که میذارن و در حقیقت تبلیغاتی که دارن میکنن که این همه پول داریم خرج میکنیم، این همه پول میدیم، هاوس اکسلراتور فاند، باجت 2024، فرنس فور everyone، همه اینا رنتال میسازن، خونه رنتال دارن میسازن. این مردم یک عدد خانه برای خرید و فروش دولت نه تنها کمک نمیکنه بلکه با اینترست 7% هیچ بیلدری تو این شهر خونه نمیسازه. یعنی در چند سال آینده ما با کاهش ساخت مسکن خرید و فروشی مواجه خواهیم شد. رنتال تا بخواین احتمالاً خواهند ساخت. آقای تروده، اگر راست میگی خودت برو اجاره بشین. اگه اجاره نشینی خوبه، اگه این همه شما رنتال فقط میسازی، خودت هم برو اجاره بشین، زن و بچت هم بفرست برین اجاره نشین کنن. خودتون میرین تو خونه میشینین، برای مردم اجاره خونه اجاره‌ای میسازین. That's not good. کانادا امروز مشکلش کمبود مسکن برای خرید و فروشه.
مهاجرت انبوهه که این همه جمعیت که اومدن در 2-3 سال گذشته خونه میخوان برن توش زندگی کنن. هزینه نگهداری و بالای ساخت مسکنه و بهره‌های بالای بانکی موجب میشه که هیچ کسی نره دست بذاره و خونه بسازه. مردم از اقصا نقاط دنیا زندگیشون رو ول میکنن، خودشون رو گرفتار میکنن، میان کانادا با امید رویای کانادایی. رویای کانادایی چیه؟ رویای کانادایی اینه که من یه خونه داشته باشم، بتونم بچه‌مو تو اون خونه بزرگ کنم، که پارک داشته باشه تو محلش، جای خوب باشه، محله خوب داشته باشه، خونه باشه. اگر قرار باشه که توی این خونه‌های انبوه سازی شده در حقیقت لونه زنبوری مردم زندگی کنن، اینا رو اکثرا تو کشورهای خودشون دارن. هم تو ایران ما هستش، هم توی کشورهای اروپایی شرقی هست. از این خونه‌های مسکن‌های دولتی کوچیک همه جای دنیا، همه دولت‌ها بالاخره یه چیزایی ساختن به مردمشون دادن. مردم برای اینا جمع نمیشن بیان کانادا. مردم برای آرزوی کانادایی میان کانادا و آقای ترودو اصلا اونو متوجه نیستش. یه جوری حرف میزنه که کلا اینا رو داره ندید میگیره. برصد آرزوی مهاجرا این نیست که بیان برن توی خونه‌های انبوه سازی شده زندگی کنن و تا آخر عمر اجاره بدن. اونا میخوان خونه بخرن. البته قبل از اینکه بریم یه چیزی بهتون بگم، اینجا گیر کردین و باید بگم. توی این مصاحبه آقای ترودو یه جوری در مورد قشر متوسط و قدیم و پدرانمون و اینا صحبت میکنه که فکر میکنه که ایشون از مناطق مثلا محروم سیستان و بلوچستان اومده. ایشون نه تنها خودش نخست وزیر امروز، بلکه باباش هم نخست وزیر بوده و در یک خانه مرفه نخست وزیری بزرگ شده. So many times as a young person, when I was getting into politics, I would, the way I would deal with youth issues is I would think back to how things were when I was a kid. اصلا نگاه ایشون به زندگی با نگاه من و شما به کلی فرق داره. فکر کن شما خدایی یک لحظه فکر کن بابات نخست وزیر باشه. تو چه جوری زندگی میکنی، در چه زندگی بزرگ میشی و دیدت به زندگی چه شکلی میشه. اصلا میفهمی مهاجرت یعنی چی اون موقع؟ میفهمی بیپولی یعنی چی؟ میفهمی مورگج 7% یعنی چی؟ میفهمی اجاره اتاق با آشپزخونه و توالت مشترک $1500 در ماه یعنی چی؟ میفهمی تو سرمای منهای 20 درجه کانادا 2 ساعت تو صف فود بانک وایسی برای 4 کن لوبیا یعنی چی؟ بابا بی خیال دیگه ادای این چیزا رو اسمو در نیار دیگه، ما خودمون ختم این کاریم. روزتون بخیر، خدا نگهدار. نه این وری نه اون وری. یه جوری جواب میده که مصاحبه فاک من چند بار نیو کامر و ورک پرمیت و پرمیت. یعنی بعدم که خبرنگار